محمد رونمایی میکنن. باز هم صلواتی هدیه بفرمایید. اللهم صل علی محمد. موشک قادر از نوع موشک‌های کروز دریایی با برد حدود 200 کیلومتر است که با قابلیت بالای تخریب می‌تواند بر ضد اهداف دریایی از جمله ناوچه‌ها و ناوهای جنگی و همچنین اهداف ساحلی دشمن به کار برد. از جمله ویژگی‌های این موشک می‌توان به ارتفاع کروز پایین، قابلیت تخریب بالا، وزن و ابعاد کم و همچنین دقت بالای آن اشاره کرد. سامانه اژدر والفجر از شناورهای زیردریایی پرتاب می شود و قابلیت عملیات در شرایط ناپایدار دریایی و کاربرد در آبهای کم عمق و عمیق دریا را دارد. موتور دریایی بنیان یک هم با توان 850 اسب بخار نقش اساسی در خودکفایی ایران در تولید موتورهای شناور دارد. رئیس جمهور در این مراسم گفت سیاست دفاعی ایران مبتنی بر بازدارندگی است و ما پرنشاط و بالنده به راه خود ادامه میدهیم. از قدرت نظامی نمیخوایم برای فتح سرزمین ها استفاده کنیم، برای تسلط بر بشریت استفاده کنیم. خیر، هم جلوی تجاوزها و ظلمها و بی‌عدالتی‌ها و کینه گستری‌ها را بگیریم. متفاوته با کسانی که طراحی می‌کنند برای فتح سرزمین‌ها، متلاشی کردن جوامع و غارت موجودیت ملت‌ها. وزیر دفاع در این مراسم گفت موج سوم توسعه صنعت دفاعی کشور آغاز شده که ویژگی مهم آن تولید سامانه‌های دفاعی هوشمند با فناوری‌ها و کیفیت برتر، انعطاف بیشتر و در عین حال دستیابی به آنها در سریع‌ترین زمان ممکن